سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو جلسه قبل یاد گرفتیم که صداها امواج مکانیکی هستن که توی محیط‌های مادی منتشر میشن. چند تا از ویژگی‌های صدا رو هم گفتیم، اما گفتیم یکی از مهمترین ویژگی‌های صدا فرکانس صداست. یعنی تعداد امواج مکانیکی که در یک ثانیه داره تو هوا منتشر میشه. تو این جلسه میخوایم یاد بگیریم که وقتی که فرکانس صدایی رو 2 برابر کنیم، یک اکتاو موسیقی تشکیل دادیم. از طرف دیگه وقتی که فرکانس صدایی هم نصف بشه، باز هم یک اکتاو تشکیل شده. پس فاصله بین یک فرکانس تا فرکانس 2 برابر رو میگیم یک اکتاو. تو این جلسه میخوایم در مورد مفهوم اکتاو صحبت کنیم و آموزش اسکرچ رو هم شروع کنیم. لطفاً این جلسه رو ببینید. توی جلسه قبل ما با مفهوم فرکانس صدا آشنا شدیم. گفتیم فرکانس صدا یکی از ویژگی‌های صداست به معنی تعداد موج کاملی که در یک ثانیه درست میشه. واحدش هم هرتزه. الان ببینید این موج صدا فرض میکنیم که تا اینجا یک ثانیه است. ببینید از اینجا به بعد دیگه داره تکرار میشه. پس اینجا میشه یک موج، اینجا هم یک موج. مثلا اینجا یک ثانیه، اینجا 2 ثانیه. حالا همین صدا وقتی که فرکانسش میره بالا، تعداد موجش تو همین یک ثانیه بیشتر میشه. این صدا صدای بمیه چون فرکانس پایینی داره و این صدا صدای زیریه، انگار صدای نازکتریه چون فرکانسش بالاتره. بعدش اومدیم گفتیم که یک نرم افزارهایی هست برای تشخیص فرکانس صدا، بهشون میگیم تیونر. گفتیم حتما باید روی یک گوشی اینو نصبش کنیم. این میاد فرکانس صدایی که دریافت میکنه رو به ما میگه. مثلا الان صدای من 60 هرتزه. بعد اومدیم یه سری تمرینا باش انجام دادیم که فرکانس صدامون رو 2 برابر کنیم. یعنی میومدیم یک آوایی رو پخش میکردیم، مثلا این میشد آ یا اف. بعد میومدیم آ3 رو تبدیل میکردیم به آ4. این مثلا ببین الان آ2 تبدیل شد به آ3. این گفتیم تمرین خیلی مهمیه که درست خواننده ها انجام میدن، ولی ما هم برای درک بهتر فرکانس توی دنیای موسیقی خیلی خوبه که بتونیم فرکانس های مختلف رو بشناسیم. حالا اون زمانهای قدیم که میخواستن موسیقی بسازن، خب غیر از سازهای کوبه‌ای و سازهای بادی مثل فلوت، اومدن از سیم استفاده کردند. سیم هم از نظر جنس و هم از نظر طول و هم از نظر ضخامت و میزان کشیدگی میتونه بر اثر ضربه فرکانس های مختلفی درست کنه و این خیلی ویژگی خوبیه. به خاطر همین هم میبینیم که اکثر سازهای دنیا دارن با سیم ساخته میشن. با سیم فرکانس های مختلف رو درست میکنن. ببینید الان اینجا ساز گیتار خب از چند تا سیم درست شده. ساز پیانو تو اون بخش پشتش ببینید سیم های مختلفی رو قرار دادن. حالا این طرف پیانو سیم هاش خیلی بلندتره، این طرف سیم های خیلی کوتاهتری داره. یا مثلا سازهای ایرانی تار، ببینید ساز سنتور، ببینید این بالای سنتور طول سیمها کوچیک‌تره، پایین سنتور طول سیمها بلندتره. پس اینجوری تونستن فرکانس های مختلفی رو برای سازهای مختلف درست کنن. این کلیپ جالب رو با هم ببینیم. اینجا یک اسپیکر گذاشته، بعد یک سیمی رو وصل کرده به این قسمت بالا پایین شدن اسپیکر و این میخواد فرکانس های صدا رو اینجوری تشخیص بده. ببینید خیلی آزمایش جالبی کرده. اینجا ببینید داره تکون میخوره. حالا هر چقدر که این بیشتر تکون میخوره، انگار اون موجی که گفتم
با دست میخوایم درست کنیم تعدادش بیشتر میشه و فرکانسش میره بالا. حالا اینا رو میاد تو این آزمایش خب تشخیص میده. ببینید این الان این 11 هرتز، ببینید 11 هرتز اینا رو اومده آزمایش کرده و همینجوری هی فرکانس رو میبره بالا. ببینید این 22 هرتزه، 33 هرتز، این داره بالا پایین میشه و این هرتز های مختلف یا فرکانس های مختلف اینجا توی این سیم ایجاد میشه. و موسیقی هم همینه، یعنی موسیقی یک سیمی که کشیده شده و بر اثر ضربه یک فرکانسی رو از خودش منتشر میکنه. حالا اون فرکانس توی اون قسمت چوبی سازها زیباتر میشه و خوشایندتر میشه و به گوش ما میرسه. حالا بیایم یک کلیپ دیگر رو ببینیم. توی این کلیپ که با یک روش خاصی فیلم برداری شده ما میتونیم امواج ایجاد شده توی سیم گیتار رو ببینیم. خیلی جالب این به لحاظ امواج. ببینید اینجا لرزش این سیم ها رو میبینیم، اینا هر فرکانسن، یعنی ببینید دقیقاً اینجا الان فرکانسش خیلی ریزتر شد. ببینید اینجا فرکانس صدا خیلی بیشتر شد، امواج بیشتر ایجاد شد. ببینید حالا میاد علاوه بر ضربه زدن خب روی سیم هم با این وسیله‌ای که برای ویولون نوازی هست میکشه و همون امواج رو ایجاد میکنه. تو این بخش کلیپ هم همین رو روی ساز ویولون میبینیم. ببینید اینجا ببینید فرکانس های موسیقی کاملا مشخصن. خب پس دیگه الان میتونیم متوجه بشیم که سازهای موسیقی چجوری صدا ایجاد میکنن. ببینید الان اینجا یک نرم افزار آنلاین گیتار رو من باز کردم. این گیتار 6 تا سیم داره. جنس این سیما با هم فرق میکنه، ضخامتشون با هم فرق میکنه، میزان کشیدگیشون هم با هم فرق میکنه. به خاطر همینم فرکانس های مختلفی رو درست میکنن. یعنی چی؟ یعنی وقتی یک نفر میاد به این سیم یک ضربه میزنه توش یک فرکانس یا یک ارتعاش ایجاد میکنه. اون فرکانس میره داخل این قسمت خالی گیتار، تقویت میشه و از این قسمت دایره‌ای خارج میشه و یک صدای خوشایند موسیقی به گوش ما میرسه. درست شد؟ ببینید من دارم ضربه میزنم و بر اثر این ضربه یک ارتعاشی تو این سیم ایجاد میشه و همون فرکانس در حقیقت. پس این نرم افزار رو من میذارم کنار و تیونری که رو موبایلمون داریم رو کنارش باز میکنم. الان این ضربه هایی که من به این سیم رو میزنم ببینید اینجا داره این تیونر فرکانسش رو تشخیص میده. اینجا میام این فرکانس چقدره؟ 349. هرچی که میام پایین تر صدا بمتر میشه. ببینید این سیم معلومه سیم ضخیم تریه و کشیدگی شاید کمتر از این سیم بالایی باشه. ببینید فرکانسش چقدر پایینه، 77. حالا یادتونه می اومدیم با صدای خودمون یک آوایی رو ایجاد میکردیم، بعد سعی میکردیم که فرکانسش رو 2 برابر کنیم. مثلا میگفتیم همین آیی که اینجا میبینید دقیقا روی گیتار هم هست. ببینید الان اینجا اینو که میزنم اینجا 2 برابر میشه فرکانس. دقت کنید 87 174 دقیقا 2 برابر میشه. پس یه چیزی رو متوجه میشیم، از اینجا تا اینجا هر
مقداری که طول این سیم باشه، مثلا فرض میکنیم که من نمیدونم چند سانته، مثلا 62 سانته، مثلا اینجا 62 سانته. وقتی که یک نفر میاد دستش رو یا انگشتش رو میذاره تو فاصله 31 سانتی، فرکانس 2 برابر میشه. گذاشته توی فاصله 31 سانتی. دقیقاً طول سیم رو که نصف کنی، فرکانسش 2 برابر میشه. برای همه سیم های گیتار اینجوریه. ببینید مثلا این سیم 207، میایم طول سیم رو نصف میکنیم، یعنی انگشتمون رو میذاریم اینجا، به این قسمتش ضربه میزنیم، این نصفش که هیچی، این نصفه این ور شروع میکنه ارتعاش 2 برابر این. دقیقاً 2 برابر میشه. انگار اومدیم طول سیم رو اینجوری نصف کردیم. وقتی که طول سیم رو نصف کردیم، اینجا که ضربه بزنیم فرکانس رو 2 برابر میکنیم. پس به یک مفهوم خیلی خیلی مهم توی دنیای موسیقی میرسیم. از هر فرکانسی تا فرکانس بعدش رو میگیم اکتاو. اکتاو در موسیقی یعنی این، یعنی هر فرکانسی رو به 2 برابر خودش برسونیم، به اون میگیم یه اکتاو. الان اینجا تا اینجا یه اکتاوه. چرا؟ چون فرکانسش 2 برابر میشه. اینجا ببینید تا اینجا یه اکتاوه. از روی این حروف انگلیسیش دارم تشخیص میدم. از اینجا تا اینجا یه اکتاو. حالا یک نرم افزار پیانو آنلاین هم من باز کردم. اینجا هم عین گیتار، از هر دکمه‌ای که میزنیم تا دکمه بعدش خب فرکانس 2 برابر میشه. ببینید الان اینجا چنده؟ 196. اینجا چنده؟ 393. پس از اینجا تا اینجا 1 اکتاوه. مثلا از این دی 147 294. ببینید از این دی تا این دی 1 اکتاوه. از این دی تا این دی هم 1 اکتاوه. ببینید 2 برابر شد. پس اینجوری اکتاو ها توی پیانو هم ساخته میشن. حالا این به چی ربط داره؟ به اون سیمی که به این دکمه پیانو متصله، به طول اون سیم. مثلا اگر این طول این سیم خب 60 باشه، مثلا من نمیدونم 60 باشه مثلا سانتی مترش، اون سیمی که به این یکی دی متصله طولش میشه 30 سانت. چرا؟ چون فرکانسش 2 برابره، پس طولش نصف شده. و بعد این یکی دی که اینجاست دوباره طول این نصف شده، یعنی 15 سانته مثلا. ببینید این طول سیم هر چقدر که کوتاه‌تر شده فرکانسش هم رفته بالاتر و اینجوری 1 اکتاو در موسیقی جا شده. ببینید این 1 اکتاو، از اینجا تا اینجا هم 1 اکتاو. از هر دکمه پیانو تا دکمه بعدیش که هم نامش باشه رو توی دنیای موسیقی میگن 1 اکتاو. پس مفهوم اکتاو رو در موسیقی یاد گرفتیم. گفتیم فاصله بین یک فرکانس تا فرکانس 2 برابرش رو 1 اکتاو میگیم. یعنی اگر این فرکانس با یک سازی تولید بشه، همین فرکانس که 2 برابر بشه میشه 1 اکتاو در موسیقی. حالا موسیقیدان‌های خیلی قدیم بر اساس صدای مطبوع، صدای خوشایندی که به گوششون میرسید، اومدن هر اکتاو موسیقی رو به 7 بخش تقسیم کردن. بعدها که ریاضیات خیلی پیشرفت کرد، چون موسیقی یک علم ریاضیه دیگه، در حقیقت یک علم ریاضی پشت موسیقی است، فرمول دقیق این تقسیم بندی ها رو کشف کردن که حالا ما کاری بهش نداریم. یعنی این فاصله ها بر اساس یک فرمول ریاضی محاسبه شد. 1 اکتاو رو به 7 بخش، ببینید 1 2
3 4 5 6 7 فاصله مختلف تقسیم کردن. این عددها فرکانس اون صدا هاست، از یک فرکانس تا فرکانس 2 برابرش. حالا این 262 که توافق شده سی، یک جور توافق دیگه. مثلا میتونست به جای 262 مثلا 250 باشه. وقتی که 250 باشه این میشه 500. حالا بر اساس اون فرمول ریاضی باید فاصله بین این سی تا دی محاسبه بشه. یعنی این در حقیقت یک توافقی که موسیقیدان‌ها کردن، گفتن فرکانس 262 رو ما اسمشو میذاریم سی، ولی هیچ اجباری نیست. یه نفر میتونه مثلا توی دنیای موسیقی بگه من میخوام 250 فرکانس 250 اسمش باشه سی، ولی دیگه از اینجا به بعدش دل بخواهی نیست. یعنی درسته دلخواه این فرکانس رو انتخاب کرد، ولی دیگه این دلخواهی نیست، این باید دقیقاً 500 باشه. فاصله بین اینها باید دقیقاً طبق فرمول‌های ریاضی محاسبه بشه. پس اینجوری یک اکتاو به 7 بخش تقسیم شد. توی این سایت آنلاینمون هم در حقیقت این بی و سی و دی که روی این دکمه‌های پیانو زده، همین فاصله های موسیقی هن. همین فاصله های موسیقی اینجوری ببینید، آ و تیونر هم همینه. ببینید، حالا ببینید این همون 262 که اسمشو گذاشتن 34. 2 برابرش کنیم چقدر میشه؟ 524 523 524. حالا بین این 262 تا 564 به 7 بخش تقسیم شده. و برای هر کدومشون یک اسم انگلیسی در نظر گرفتن. C, D, E, F, G, A, B, دوباره C. از اینجا تا اینجا شد یک اکتاو. فعلا هم با این دکمه‌های سیاه رنگ پیانو کاری نداریم. ما فعلا با این سفیدا داریم کار میکنیم. پس این هم شد یک اکتاو موسیقی. الان دیگه میتونیم بیام سراغ اسکرچ. اسکرچ یک زبان برنامه نویسی تصویریه که توسط دانشگاه MIT آمریکا برای آموزش مفاهیم برنامه نویسی به بچه‌ها ساخته شده. حالا برای اینکه بخش موسیقی رو به اسکرچ اضافه کنیم، میایم اینجا روی این افزونه ها این افزونه رو اضافه میکنیم. ببینید یه سری بلوک ها مخصوص موسیقی به این بخش اسکرچ اضافه شد. حالا اگه یادتون باشه تو جلسه قبل گفتیم صدا 3 تا ویژگی اصلی داشت. یکیش بلندی صدا بود. بلندی صدا رو ما میتونیم اینجوری کنترل کنیم اینجا توی اسکرچ. ببینید ولوم رو میتونیم 100% قرار بدیم، یا کمش کنیم یا زیادش کنیم. ببینید این صدایی که داره از کامپیوتر پخش میشه، ولوم یا بلندیش اینجوری قابل کنترله با این بلوک. بذارید من یک صدا اضافه کنم. اینجا می اومدیم تو صداها روی این ذره بینه. حالا مثلا این صدا رو اضافه میکنم. برمیگردم به محیط کد. این صدا رو میذاریم اینجا. اینجوری انتخابش میکنیم و اینجوری روش الان داره این صدایی که ما میشنویم با این امواج داره پخش میشه از اسپیکرمون یا از هدفونمون. حالا صداشو کمتر میکنیم، مثلا میکنیمش 50%. چه اتفاقی افتاد؟ ارتفاع موج‌ها کمتر شد. حالا کمترش میکنیم، بازم میکنمش 10%. الان داره اینجوری پخش میشه مثلا. پس اینجوری ما میتونیم با این بلوک روی بلندی صدا کنترل داشته باشیم. بلندی صدایی که از کامپیوتر داره پخش میشه. اگر یادتون باشه توی بخش سنسینگ یک لودنس اینجا داشتیم. نه. این میومد چیکار میکرد؟ بلندی صدای میکروفون رو تشخیص میداد. یعنی صدایی که وارد کامپیوتر میشه. که ما میتونستیم براش
کدهای دستوری هم بنویسیم. مثلا بنویسیم وقتی که لودنس بیشتر از 50 شد. ببینید الان صدای من چقدر میشه وقتی که دارم صحبت میکنم، دقت کنید میره توی 40 خورده‌ای، یعنی دسیبل صدای من انگار توی 50-40 خورده‌ایه. پس اگر این کامپیوتر باشه، صدایی که از کامپیوتر پخش میشه به بیرون با این بلوک بلندیش رو کنترل میکنیم، صدایی که وارد کامپیوتر میشه با میکروفون رو با این بلوک تشخیص میده اسکرچ که چه دسیبلی داره وارد کامپیوتر میشه با میکروفون. این بلوک هم که اینجا بود، این بلوک هم که مربوط به تغییر دادن بود دیگه. مثلا ما میتونستیم اینو بذاریمش اینجا، بعد بیایم از این بلوک تکرار استفاده کنیم، بگیم هر بار که پخش میشه صدا رو 10 تا کمتر کنه. ببینید اینجوری. حالا این یه مقدار طولانی میشه، من این بلوک رو میذارم اینجا. خب 10 بار این کار رو میخواد تکرار کنه. فقط اینجا صدای میو رو میذارم به جای اینکه اون صدای طولانی تر باشه. ببینید اشتباه کارم چی بود؟ اشتباه کارم این بود که اول کار باید این بلوک صدای 100% رو میذاشتم. ببینید چه اشتباه کردم. به خاطر همین باید اینو اینجا میذاشتیم. خب حالا میومدیم اینجوری. ببینید صدا داره کم میشه. خب توی بخش موسیقی با این بلوک و این بلوک، 2 تا بلوک میتونیم روی تنین صدا، یادتونه تنین صدا چی بود؟ گفتیم تنین صدا اون چیزیه که ما باعث میشه صدای آدما رو متفاوت بشنویم. ببینید مثلا اینجا الان چرا صدا پخش نمیشه؟ چون ولوممون خیلی کم شده. اینجا باید بیایم ولوم رو اول بکنیم 100%، بعد اینجا با این بلوک اول ولوم رو کردم 100%، بعد اینا رو پخش میکنم. اینا تنین صدان، شکل موجشون عوض میشه، بلندیشون کم و زیاد نمیشه. بلندی موج همینه، ولی ممکنه برای این صدای شکل موج اینجوری باشه، برای بعدیش اینجوری باشه، یک شکل دیگه. اینجا میتونیم سازهای مختلف موسیقی رو انتخاب کنیم. اینجا هم میتونیم سازهای مختلف موسیقی رو انتخاب کنیم و براشون فرکانس بنویسیم. پس این 2 تا بلوک هم مربوط بود به تنین صدا، دومین ویژگی مهم صدا. اما مهمترین بلوک این بلوکه که دیگه در مورد فرکانسه. وقتی که من روی این کلیک میکنم این اکتاوهای پیانو رو به ما نشون میده. اکتاوهای پیانو رو به اون نشون میده. ببینید اکتاوهای مختلف پیانو رو اینجوری میتونیم انتخاب کنیم. حالا برای اینکه اینو امتحان کنیم این رو هم من میذارم کنارش. مقدار این اسکرچ رو هم باید کوچیک‌تر کنم که اینو ببینیمش. خب وقتی که اینجوری روی این دکمه‌های پیانو میزنیم ببینید اینجا فرکانسش رو تشخیص میده. و این هم یک اکتاوه. از هر دکمه پیانو تا بعدیش میشه یک اکتاو. ببینید 146 میشه 293، دقیقاً 2 برابر شد. 588 دوباره 2 برابر شد. و اینجوری اکتاوهای مختلف پیانو رو برامون قرار دادن تا هر موسیقی که دوست داریم بتونیم با اسکرچ بسازیم. شما هم حتما این موبایلتون رو کنار اسپیکرتون قرار بدید و این دکمه های پیانو رو امتحان کنید و فرکانس هاشون رو تشخیص بدید. اینجا هم میتونیم سازش رو عوض کنیم. مثلا بگیم ساز گیتار. و یک نکته بسیار بسیار مهم در اسکرچ، توی نرم افزار اسکرچ اومده برای هر کدوم از این فرکانس ها یک شماره اختصاص داده. ببینید ما کلن
تو این دورمون با این 3 تا اکتاو بیشتر کار نداریم. اکتاو 4 و 5 و 6. برای هر کدوم از این نوت‌های موسیقی اومده یک عدد اسکرچ اختصاص داد. یعنی توی دنیای اسکرچ صدایی که این دکمه پیانو در میاره بهش میگیم 48. توی دنیای تیونر سازا، خب کسایی که این نرم افزارا رو درست میکنن بهش میگن 34. ولی فرکانسش 131 هرتزه. یعنی اگه بگی ریاضیدان بگی 34 میگه متوجه نمیشه. اگه بگی نوت 48 متوجه نمیشه. اگه بگی فرکانس 131 هرتز متوجه میشه. هر کدومشون یک زبانی دارن. مثلا الان این توی دنیای ریاضیه و فیزیک هر صدایی یک فرکانسی داره. توی دنیای تیونر سازا هر صدایی یک اسم انگلیسی داره و توی دنیای اسکرچ هر صدایی یک عدد داره. 48 50 52. میبینید این عددها اختصاص داده شده به این دکمه های پیانو توی اسکرچ. پس تو این جلسه یاد گرفتیم که سازهای موسیقی در حقیقت میان فرکانس های مختلف رو تولید میکنن و از کنار هم قرار گرفتن این فرکانس ها یک قطعه موسیقی ساخته میشه. بعدش اومدیم در مورد اکتاو صحبت کردیم. گفتیم هر فرکانسی تا 2 برابر خودش میشه 1 اکتاو. هر فرکانسی رو که 2 برابر کنی 1 اکتاو موسیقی ساختی. بعدش گفتیم که موسیقیدان ها اومدن هر اکتاو رو به 7 بخش تقسیم کردن، حالا با یه سری فرمولای ریاضی، که اون 7 بخش روی سازهای مختلف اینجوری قرار داده شده، از گیتار تا پیانو. بعدش اومدیم سراغ اسکرچ. گفتیم توی اسکرچ هم یک سری بلوک ها برامون قرار دادن برای کنترل این فرکانس. اینجا که کلیک میکردیم میدیدیم اکتاو های مختلف پیانو رو اینجا برامون قرار داده. ویژگی های دیگه صدا رو هم میتونستیم توی اسکرچ تغییر بدیم. مثلا با این میتونستیم تنین صدا رو عوض کنیم، مثلا بگیم پیانو نه گیتار. و با این بلوک ها میتونستیم بلندی صدایی که از نرم افزار پخش میشه رو کنترل کنیم، یعنی کم و زیادش کنیم. و این بلوک که گفتیم یه جورایی مهمترین بلوک بخش موسیقی اسکرچ هست، اومده بود تمام دکمه های پیانو رو به صورت یک عدد وارد اسکرچ کرده بود. یعنی اگه مثلا الان من بزنم 84، ببینید میزنم نوت 84. توی اسکرچ این نوت یعنی نوت 84. ببینید این توی دنیای تیونر سازا بهش میگن سی، اسمشو گذاشتن سی. حالا فرکانس این نوت 84 چقدره؟ میامدیم سراغ نرم افزار. اولا 36، بعدش هم 1052. پس فرکانس 1052 همین نوت شماره 84 اسکرچ هست. حالا ما تو جلسه آینده میخوایم یک بلز رو توی اسکرچ مدل سازی کنیم. خواهش میکنم که در موردش خوب فکر کنید، ببینید بلز یا همون زایلوفون چه ویژگی هایی داره و ما چجوری میتونیم اینو توی اسکرچ مدلش کنیم. خیلی ممنون از توجهتون. تا جلسه بعد. ما بچه های ایران آواز میخونیم، این آهنگو در دستگاه ماهور میخونیم. ما بچه های ایران آواز میخونیم، این آهنگو در دستگاه ماهور میخونیم. ما بچه های ایران با موسیقی شادابیم، شاد و خوشحال و خندان با هم همراهیم. با دستگاه و با آواز گوشه ها و این هم ساز، با دستگاه و با آواز گوشه ها و این هم ساز. با هم دلی و صفا با هم میشیم هم نواز، با هم دلی و صفا با هم میشیم هم نواز.
تار و ستار کمانچه نی سنتور و تنبک تار و ستار کمانچه نی سنتور و تنبک رباب و قانون و دف فرقت و بود و بیچک رباب و قانون و دف فرقت و بود و بیچک 7 دستگاه داریم 6 تا آواز داریم نوا سگاه و چارگاه شور ماه و رسمجگاه نوا سگاه و چارگاه شور ماه و رسمجگاه اینا میشن 6 دستگاه همایون هم یک دستگاه 6 تا آواز داریم سازی و راز داریم 6 تا آواز داریم سازی و راز داریم با کوشش و با تمرین راهی دراز داریم با کوشش و با تمرین راهی دراز داریم افشاری و بیات زن آواز دشتی قبولتا بیات کن 5 تا آواز شدن آخرشم بستان آخرشم بستان حالا بر میگردیم به ما حالا بر میگردیم به ما ما بچه های ایران آواز میخونیم این آهنگو در دستگاه ماهور میخونیم ما بچه های ایران با موسیقی شادابیم شاد و خوشحال و خندان با هم همراهیم